سلام دوستان، به کانال متفاوت ستاره‌های بالیوود خوش اومدید. ما در این کانال بیوگرافی و حواشی بازیگران بالیوود رو از زاویه دیگه‌ای بررسی می‌کنیم. امروز در خدمت شما عزیزان هستیم با یک ویدیوی پر از هیجان و رمز و راز، جایی که قراره با هم به عمق زندگی یکی از جذاب‌ترین جوان‌های سینمای هند شیرجه بزنیم. آریان خان، پسر بزرگ شاهرخ خان. تصور کنید جوانی که زیر سایه پدر افسانه‌ایش بزرگ شده، اما با اراده خودش داره آسمون رو فتح میکنه. از جنجال‌های نفسگیر که همه رو شوکه کرد تا روابط عاشقانه پنهان که قلب‌ها رو به تپش انداخت. آیا آریان خان واقعاً قربانی شایعات شده یا خودش داره بازی رو میچرخونه؟ اگه میخواید بدونید چطور این جوان خوشتیپ از یک بچه معروف به کارگردان موفق تبدیل شد، چه حواشی زندگیش رو زیر رو کرد و روابط عاشقانش با دخترهای زیبا چطور همه رو متعجب کرد، حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید، چون قراره جزئیاتی رو براتون بازگو کنم که دهنتون از تعجب باز بمونه. پس شما هم لایک و هیجان افزایی و سابسکرایب کنید و کامنت هم بذارید. پس اگه آماده اید برای این سفر پرپیچ و تاب همراه من بشید. خب بیایید از اول شروع کنیم، جایی که آریان پا به این دنیای پرزرق و برق گذاشت. آریان خان متولد 12 آبان 1376 در بمبئی، پسر اول کینگ بالیوود شاهرخ خان و گوری خان بود. از همون بچگی زندگیش مثل یک فیلم پرماجرا بود. پدرش سلطان سینما و مادرش تهیه کننده باهوش و خواهر و برادر کوچکترش سوهانا و آبرام همیشه دور و برش بودند. آریان از کودکی زیر ذره‌بین رسانه‌ها بزرگ شد، اما پدرش همیشه مراقب بود که بچه‌هاش زندگی عادی داشته باشند. مدرسه‌اش رو در بمبئی شروع کرد، اما بعد رفت سوئیس و آمریکا تا درس بخونه. فارغ التحصیل رشته فیلمسازی از دانشگاه کالیفرنیای جنوبی، جایی که یاد گرفت چطور داستان‌های واقعی رو به تصویر بکشه. آریان نه فقط یک بچه پولدار، بلکه یک جوون با استعداد هم بود که از اول میدونست میخواد مسیر خودش رو بسازه. حالا در 28 سالگی بنیانگذار برند لباس و نوشیدنی خودش شده و اولین کارگردانیش سریالی پر از هیجان که همه رو مجذوب خودش کرده. اما زندگیش فقط موفقیت نیست، پر از پیچ و تاب‌های عاطفی و جنجالی که قراره یکی یکی براتون بازگو کنم. حالا برسیم به بخش هیجان انگیز روابط عاشقانش، جایی که آریان همیشه مثل یک راز پنهان نگهش داشته. از همون نوجوانی شایعات زیادی دور و برش میچرخیدن. اول حرفایی در مورد دوستی نزدیکش با ناویا، نوه بزرگ آمیتاب بچان پیچید. تصور کنید دو جوان از خانواده‌های افسانه‌ای سینما که با همدیگه دیده میشدن. عکس‌های مشترکشون در مهمانی‌ها همه رو به فکر انداخت که آیا این دوستی ساده است یا چیز بیشتر. ناویا دختری باهوش و فعال در کارهای اجتماعی و آریان جوونی آرام و متفکر، انگار مکمل هم بودند، اما هیچ کدوم علنی نکردند و شایعات مثل باد اومدند و رفتند. بعدش حرف از یک دختر وبلاگ نویس لندنی شد، جوونی که در دنیای مجازی فعال بود و با آریان در سفرها دیده می شدن. جزئیاتش پنهانه، اما عکس‌های پنهانیشون در کافه‌های لندن همه رو کنجکاو کرد که آیا این یک رابطه جدی بود یا فقط یک دوستی گذرا. آریان همیشه مراقب بود که زندگی خصوصیش رو دور از چشم‌ها نگه داره، اما این شایعات نشون می‌دادن که قلبش بیقرار بوده. اما بزرگترین هیجان روابطش داستانش با لاریسا بونسی، مدل و بازیگر برزیلی بود که از 1402 شروع شد و هنوز هم همه جا حرفشه. تصور کنید آریان جوون خوشتیپ هندی با دختری زیبا از برزیل که مثل یک طوفان وارد زندگی شد. اول همدیگر رو در شبکه‌های اجتماعی فالو کردند که همه رو به فکر انداخت. آریان حتی مادر لاریسا رو هم فالو کرد که نشون دهنده نزدیکی بیشترشون بود. بعد دیده شدنشون در کنسرت‌ها و مهمانی‌های خصوصی شایعات رو به اوج رسوند. در 1404 لاریسا در مهمانی سال نو آریان خان دیده شد با لباسی درخشان که همه چشم‌ها رو به خودش دوخت. حتی در پریمیر اولین سریال آریان،
لاریسا کنار خانواده خان بود و پست هایی گذاشت که آریان رو شماره 1 جهان خطاب کرد. پر از غرور و عشق. دوستان نزدیک میگن این رابطه جدیه، اما آریان و لاریسا هیچ وقت علنی نکردند و همین رمزآلود بودن همه رو دیوونه کرده. در 1405 وقتی لاریسا اشتباه با یک مدل برزیلی دیگه شناسایی شد، در یک جنجال سیاسی کامنت ها پر شد از شوخی‌هایی در مورد رابطه‌شون. آیا این عشق واقعیه یا فقط یک ماجراجویی؟ آریان مثل همیشه سکوت کرده، اما نگاهشون در عکس‌ها همه چیزو فاش میکنه. حالا بخش پرتنش ویدیو جنجال‌ها و حواشیه که زندگی آریان رو مثل یک فیلم اکشن کرده. از همون بچگی شایعات زیادی دور و برش بودن. مثلا وقتی آبرام به دنیا آمد، حرفایی پیچید که آبرام بچه عشقی آریان با یک دختر رومانیایی هستش. شاهرخ خان با عصبانیت ردش کرد و گفت پسر من حتی گواهینامه رانندگی اروپایی نداشت. این شایعه مثل یک بمب بود. اما خانواده خان با قدرت از این مرحله هم گذشتن. بعد یک ویدیوی جعلی پخش شد که آریان رو با ناویا در موقعیت خصوصی نشون میداد. اما معلوم شد چهره ها فقط شبیه هم بودند و این حواشی فقط برای جلب توجه ساخته شدند. اما بزرگترین طوفان سال 1401 مهمانی روی کشتی لوکس در دل دریا، جایی که موسیقی دیوانه کننده میزد، نورها چشمک میزدند و جوانهای خوشتیپ دور هم جمع شدند. اما ناگهان سایه تاریک افتاد. مامورهای ضد مواد مخدر مثل گرگ‌های شب حمله کردند. همه چی رو زیر و رو کردند و آریان خان پسر بزرگ شاهرخ خان رو از وسط این طوفان بیرون کشیدند و بردند. این مهمانی که قرار بود فقط یک جشن شبانه باشه، تبدیل شد به کابوسی که دنیا رو لرزون. آریان دستگیر شد بدون اینکه حتی یک گرم مواد با خودش داشته باشه. اما اسمش همه جا پخش شد و بیش از 3 هفته در زندان آرتور رود موند، جایی که هر لحظش مثل یک فیلم جنایی پر از ترس و تنهایی بود. شاهرخ خان پدر افسانه‌ای که همیشه بچه‌هاش رو مثل چشمهاش نگه می‌داشت، در سکوت مطلق موند، اما پشت صحنه مثل یک شیر زخمی عمل کرد. وکیل‌های درجه 1، فشارهای قانونی و حتی شایعاتی از دخالت مستقیم که هیچ وقت تایید نشدند. اما همه میدونن که پدرش هر کاری کرد تا پسرش رو از اون جهنم بیرون بکشه. آریان در سلولهای سرد زندان بدون هیچ مدرک محکمی، فقط به خاطر بودن در اون مهمونی و چند پیام قدیمی زیر فشار بود. اما شاهرخ با قدرت و نفوذش بالاخره در دادگاه عالی بمبئی پسرش رو آزاد کرد و بعدش در سال 2022 سازمان ضد مواد مخدر خودش تبرئه کامل داد و گفت هیچ مدرکی علیه آریان خان وجود نداره. این نجات مثل یک معجزه در دل تاریکی بود. آریان بیرون اومد، اما زخم‌های عمیقی بر جا گذاشت و دنیا رو به 2 دسته تقسیم کرد. اونایی که باور کردند و اونایی که هنوز شک دارند. اما داستان اینجا تموم نشد. شعله انتقام هنوز خاموش نشده. افسر اصلی پرونده سمیر وانکده که آریان رو دستگیر کرده بود، ناگهان خودش رو زیر ذره‌بین دید. شایعات رشوه‌خواری، فشار برای اعتراف اجباری و حتی ادعای این که 25 کرور روپیه از خانواده خان خواسته بوده تا آریان رو آزاد کنه. آریان و خانواده‌اش سکوت کردند. اما وقتی آریان اولین سریالش رو ساخت و یک شخصیت پلیس ضد مواد رو نشون داد که انگار دقیقاً از روی وانکده الهام گرفته شده بود، وانکده شکایت کرد. دادگاه دهلی رو درگیر کرد. اما دادگاه گفتش این کار در صلاحیتش نیست و پرونده رو به جای دیگه‌ای فرستاد. اما این جنگ هنوزم ادامه داره، مثل یک راز تاریک که هر لحظه ممکنه دوباره شعله‌ور بشه. این ماجرا فقط یک دستگیری نبود، یک طوفان بود که زندگی آریان رو زیر رو کرد. خانواده‌اش رو به لرزه در آورد و هنوز هم سایش روی همه چیز میفته. شاهرخ مثل یک سپر آهنی ایستاد و پسرش رو نجات داد. اما قیمت این نجات زخم‌هایی بود که هیچ وقت کامل خوب نمیشه. آریان خان حالا مثل یک قهرمان از این حواشی گذشته و روی کارش تمرکز کرده. اما حواشی تمومی ندارن. آریان همیشه آروم مونده و در مورد این حواشی هیچ واکنشی از خودش نشون نداده. این ماجراها نشون میدن که زندگی زیر ذره‌بین چقدر سخته و پسر یک ستاره بزرگ بودن هم دردسرهای خودشو داره.
و اما یکی دیگه از حواشی بزرگ زندگی آریان خان، شاهزاده اخموی بالیوود این بود که در یک شب پر از هیجان و نورافکن‌های تند روی صحنه رونمایی سریال The Bads of Bollywood آریان خان ایستاد. جوونی که همیشه آرام و کنترل شده به نظر می رسید، اون شب چیزی در درونش شکست. آریان در همون سخنرانی ناگهان عصبانی شد، نه از کسی بلکه از خودش. دستهاشو مشت کرد، صداش کمی بلندتر شد و گفت ببخشید اگه عصبانی شدم، من هر کاری میکنم همیشه پدرم هست. این کلمات مثل بمبی در سالن منفجر شد. همه منتظر بودن ببینن شاهرخ خان چه واکنشی نشون میده، اما اون فقط نشست و با چشمانی پر از اشک به پسرش نگاه کرد. آریان ادامه داد من نمیخوام همیشه بچه باشم، نمیخوام همیشه کسی باشه که بیاد و آبروی خانواده رو نجات بده. این جمله ها که با لرزش صدا و خشم فروخورده گفته شد همه رو شوکه کرد، چون آریان تا اون لحظه همیشه سکوت کرده بود، همیشه آروم مونده بود. اما اون شب انگار تمام فشار زندان، شایعات و نگاه‌های سنگین رسانه‌ها یک جا بیرون ریخت. این جمله که قرار بود شوخی ساده‌ای باشه ناگهان سنگین شد. صدای آریان خان ترک خورد، چشمهاش پر از اشک شد و برای چند ثانیه سکوت مرگباری صحنه رو گرفت. شاهرخ خان که در ردیف اول نشسته بود ناگهان سرش رو پایین انداخت. چهرش که همیشه پر از لبخند بود در اون لحظه فقط درد و نگرانی رو نشون میداد. تماشاگرها نفسشون بند اومده بود. انگار همه یک لحظه به یاد آوردن که پشت اون چهره آرام آریان چه بار سنگینی از انتظارات و فشارها وجود داره. رفتارش جلوی دوربین‌ها همیشه عجیب و غریب بوده. گاهی ناگهان سکوت میکنه و به نقطه خیره میشه. گاهی در مصاحبه‌ها با لحن تند و کوتاه جواب میده. گاهی لبخند میزنه اما چشماش هیچ وقت نمیخنده. در فرش قرمزها وقتی همه میخندند و ژست میگیرن، آریان اغلب سرش پایینه، دستهاش در جیبشه یا به سرعت از کادر خارج میشه. در یکی از رویدادهای اخیر وقتی خبرنگاری ازش پرسید که حالا که پدرت همیشه پشتته چه احساسی داری؟ آریان فقط یک لحظه مکث کرد. بعد با صدای سرد گفت احساس خوبی نداره و رفت. این رفتارها همه رو متعجب میکنه. چرا اینقدر بسته؟ چرا اینقدر عصبانی؟ چرا اینقدر دور؟ علت چهره همیشه در هم رفته و عصبانی وارش لایه به لایه است. سالها زندگی زیر ذره‌بین، جنجال دستگیری که هیچ وقت کامل پاک نشد، فشار این که پسر شاهرخ خان بودن یعنی هر اشتباهی مثل یک فاجعه ملی دیده بشه و مهمتر از همه حس گناه عمیقی که انگار همیشه با خودش حمل میکنه. حس این که من هر کاری میکنم پدرم باید بیاد و جمعش کنه. این جمله که در سخنرانیش گفت فقط یک شوخی ساده نبود، یک اعتراف تلخ بود. آریان همیشه مجبور بوده که سکوت کنه، اما نگاهش، سکوتش، عصبانیت پنهانش همه فریاد میزنن که او خسته است از این که همیشه پسر شاهرخ خان باشه، خسته از این که هر موفقیتی به نام پدرش ثبت بشه و هر اشتباهی هم به نام اون. این چهره در هم رفته، این نگاه سرد، این رفتار عجیب جلوی دوربین‌ها در واقع یک ماسکی که پشتش پسری نشسته که هنوز زخم‌هاش تازه است و هنوز نمیدونه چطور بدون سایه پدرش پرواز کنه. حالا در سال 2026 آریان خان با برند خودش و پروژه‌های جدیدش داره ثابت میکنه که ورای شایعات یک استعداد واقعی هستش و آریان خان تا اینجا تونسته با قدرت پیش بره، به دور از شایعات و جنجال‌ها و به دور از حرفایی که مردم پشت سرش میزنن. در نهایت آریان خان نه فقط پسر شاهرخ خان بلکه یک جوون با داستان خودش پر از عشق‌های پنهان، جنجال‌های نفسگیر و موقعیت‌های درخشان هستش. نظر شما در مورد آریان خان چیه؟ آیا شما فیلم‌هاشو دوست دارید؟ خوشحال میشم در کامنت‌ها با من و بقیه دوستاتون به اشتراک بذارید. اگه از ویدیو خوشتون اومد میتونید ویدیو رو برای دوستاتونم بفرستید تا اونها هم ببینن. در آخر به هم بگید که کدوم جنجال و حواشی آریان خان بیشتر شما رو شوکه کرد و براتون جالب‌تر بود.
جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.